به نام خدا و با سلام خدمت عزیزان علاقه‌مند به هنر خوشنویسی، هنرجویان عزیزی که آموزش هنر خوشنویسی رو کمر بستند و قدم در این راه نهادند. امیدواریم که درس‌های گذشته رو به خوبی تمرین کرده باشند و دریافت کرده باشند و ما انشاءالله در این جلسه ادامه حروف دوتایی که در گذشته گفته بودیم رو خدمت عزیزان بازنویسی می‌کنیم و حرف میم رو تعدادی از حروف رو که نوشته بودیم بقیه‌اش رو خدمت عزیزان عرض می‌کنیم. در ادامه اتصال حرف میم به حرف میم دیگر رو عزیزان ملاحظه کنند. به این صورت در اتصال میم به حرف میم دیگر قسمت سر میم اول شبیه نقطه معمولی خواهد بود، به این شکل که نقطه ای رو که میگذاریم در برگشت بیشتر این نقطه پوشیده میشه و یه مقدار خیلی کمی در این نقطه جای خالی میمونه. در اصل میشه طراحی کرد به این صورت. حرف بعدی اتصال میم به کاف هست که قسمت اول مثل ما نوشته میشه. در ادامه ما یک حرف با رو به این صورت متصل میکنیم همراه با یک سرکافی که ملاحظه کرد. این کاف 4 تا 6 نقطه طول و یک نقطه هم داخل این فضا جا میشه. اتصال بعدی حرف میم به لام هست. عزیزان یادشون هست گفتیم هر آنچه که به لام مفرد وصل میشه اولا در بالا و بعد با 1/2 یا 2/3 عرض قلم هست. تمام عرض قلم رو شامل نمیشه. قسمت بعدی میم بیضی هست که در این زیر به این صورت اجرا میکنیم که امتداد این با شروع لام برخورد میکنه. در فضای داخلم عزیزان دقت کنند 3 نقطه و 1 نقطه هم در پایین فضا داره. زیر میم تا 3 نقطه ارتفاع الف لام هست. حرف بعدی اتصال میم به نون هست. از این نوع میم استفاده میشه در اتصال با این حرف نون. از این نوع میم در اتصال با حرف نون دوباره بازنویسی میکنم. ملاحظه بفرمایید چنین حالتیه که در ابتدا با 2/3 قلم و بعد به نازکی میرسه و بعد با نصف قلم تقریبا حالت افقی داره و بعد عمود خط نازکی تا خط کرسی و خط زمینه امتداد پیدا میکنه. قسمت زیرین هم حرکت میم بیضی شبیه به حروف مشابهی که خدمت عزیزان عرض کرد. این حرف رو دوباره بازنویسی میکنم. دوستان دقت کنم. سر میم با نصف قلم و بعد با 2/3 قلم به سمت جلو و پایین حالت 2 و بعد به این شکل که بنده طراحی دارم میکنم از نازکی با ضخامت نصف قلم ادامه پیدا میکنه و بعد سمت پایین.
در ادامه هم به همین شکلی که ملاحظه می‌فرمایید. حرف بعدی اتصال میم به واو هست. از همین نوع میم استفاده میشه و در ادامه به این قسمت از حرف واو متصل میشه. در اصل یک چنین شکلی ادامه حرف میم شروع ورود به حرف واو خواهد بود. حرف بعدی اتصال میم به ها هست، های آخر که به دو صورت نوشته میشه. فرم دومش هم به این صورت. آخرین حرف اتصال حرف میم به حرف یا. دهان یا 1.5 نقطه داخل در این فضا تقریبا 1 نقطه و به اندازه 1 عرض قلمم به سمت بالا میریم. قسمت پشت 1 نقطه کامل فاصله داره. در اینجا هم دقت بفرمایید 2 نقطه در این فاصله ارتفاع میم و ادامهش است. حرف میم رو به صورت یای معکوس تحریر میکنیم. دقت بفرمایید. قلم در اینجا قرار میگیره و با چرخش به سمت پشت حرکت برعکس کشیده های دیگه. دوباره تحریر میکنم. در قسمت پایین ملاحظه بفرمایید. محل برخورد با خط زمینه. اینجا قسمتی بالا هست با دور فاصله 1 نقطه‌ای در این دو قسمت و طول 9 تا 11 نقطه. عزیزان دقت کنم در قسمت پشت به این شکل حالت صیقل خورده و دوردار نوشته میشه. خب عزیزان خسته نباشید. حرف میم هم تموم شد. برای اینکه بهتر حرکات قلم رو مشاهده کنیم چند حرفی رو با قلم جلی و قلمی که عرض نوک قلم پهن‌تر از این قلمی که تحریر می‌کردم خدمتتون بازنویسی می‌کنم. حرف اول ما، و بعد اتصال میم به دال، طول 2 نقطه، ارتفاع 4 نقطه. حرف میم در اتصال با را، حرف مر دقت کنند در یک راستا. اتصال 2 میم به هم، و بعد اتصال به این شکل به آخر.
اتصال میم به حرف جیم. در قسمت اول بنز 1 نقطه میرسیم دقیقاً مقابل خط عمودی که اینجا رسم شده. در قسمت دوم بنز نیم نقطه به سمت پشت حرکت میکنیم. به این صورت حرف جی نوشته میشه و نقطه هم که خواستیم دقیقاً در وسط این قرار. مجموعه 5 نقطه در داخل این حرف که از هر طرف 3 نقطه خواهد شد. باز اتصال بعدی حرف میم. به شکل مشابهی در عین خواهد بود. فرم نوشتن سر عین رو عزیزان ملاحظه میکنم. چیزی شبیه حرف جی. ریزی رو به این شکل کامل میکنیم. حرف بعدی از حروف کشیده استفاده میکنیم. اتصال حرف میم به حرف با. به این صورت نوشته میشه. یا همین حرف میم رو اگر بخوایم به حرف کاف وصل کنیم به دو شکل کشیده و کوتاه می شود نوشت. اتصال حرف میم به واو رو براتون می‌نویسم. دقت می‌کنید این قسمت در یک راستا قرار می‌گیره. حرف میم رو در اتصال به حرف کاف به صورت کشیده هم برای عزیزان بازنویسی میکنم. و آخرین حرف اتصال حرف میم به حرف نون. و نقطه رو دقیقاً در وسط قرار میدیم. از هر طرف یک نقطه فضای باقی مونده است. خب عزیزان خسته نباشن. امیدواریم که این حرف هم مثل حروف گذشته به راحتی
دریافت و تمرین بشه و موفق بشین در سایه تمرین و ممارست و دقت در تمرین و توجه به نکات ظریفی که در هنگام نوشتن و سرمشق عرض شد خطی زیبا و خوش داشته باشیم و انشالله در آینده توفیق باشه ادامه اون حروف رو خدمت عزیزان عرض کنیم.